دیگ نمیگویی مکس تا به میراد سرانجام نفس بدون آجهک خسته من این جهان تنمتر است از حجم قفس. حاج جان قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه جان گرد دامان تویم. میگه موچه جان چشمان تو یک پاره بهار، موچه جان دامان تو یک پاره بهار. التجا میکنه میوای خدا سایه هم به سر آچه نیار. موچه جان قربان تویم، نیمه جان تویم، آچه جان گرد دامان تویم. عزیزان دل میگن هر کس قدر مادر را نداند، هر کس قدر مادر را نداند همه دنیا بر او نمک میخواند. چون شیرین است مادر بهر فرزند، کسی مادر ندارد او بداند. از همین خاطر میگن مادر فرشته بود، فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت، یا داشت تا به هیزی پر و بال خویش لیک میل جدا شدن زیمن از خبر نداشت. مادر فرشته بود، حقیقتا فرشته بود. موچه جان میگیم ای آمادن دل و جانم فدایت، همی خواهم دل و سم خاکی پاید. زمین را سجدگاه بهر تو سازم، ای کاش که یک بار دیگر موچه جان گیرم دعایم. فیروز جان جنت طلبی طلب رضای پدرت، وین کن تو طواف یا سکه پدرت. میگن هر پدر را با هنر باشد پسر، نامبردار پدر باشد پسر. بد کند آنی که بنیادش بد است، نیک را جان و جگر باشد انا همین پسر. شاه داماد هر دامن زیکشت پدرم میفهمم، هر خانه زیکشت پدرم میفهمم. فخریه من چکامه میراسیست، مردانه زیکشت پدرم میفهمم. یک قرصه میزنیم به افتخار پدران مادران. چون عزیزان اگر تا صبح ها به افتخار پدر مادر حرف میزنیم البته کم است، چون اولین عشق هر یک دختر این پدر است. در زندگی اولین قهرمان پسر این پدر است، چون مادر این با یک دست با یک دست دنیا را می جنباند. از این خاطر میگن مادر بگذاشت که یک دلگاه نما، یک دیده انتظار در راه نما. وقتی که خزی نداری در راه نما، در خیرمن بخت ما بجز کاه نما. موچه جان میگه توتی به گلستان تو پر میریزد، از لعل و لبان تو شکر میریزد. موچه جان تو خود شکری، لعل و لبان شکر است. همیشه از خنده های تو، همیشه از خنده های مادر، همیشه از الله های مادر خند و اثر میریزد. من بسیار خواهش میکنم یک دای نیک به افتخار فیروز جان، به افتخار گل عروسک نازنین. موچه جان برای من